خبرنگار از ممرزشا میپرسه فکر میکنید جوانان آینده چطور به دوران پادشاهی شما نگاه خواهند کرد؟ 37 سال پادشاهی شما. شاه پاسخ میده: حقیقت و واقعیت تاریخ برای همیشه پنهان نخواهد ماند. این غیر ممکن است. حقیقت روزی آشکار خواهد شد. در هر مورد دیر یا زود حقیقت آشکار می شود. خبرنگار میگه فکر میکنید 50 سال دیگه ایرانیان شما رو چگونه قضاوت خواهند کرد؟ شاه میگه 50 سال، امیدوارم خیلی زودتر این اتفاق بیفته. خبرنگار میگه فکر میکنید بعد از گذشت مدتی مردم ایران چه قضاوتی درباره شما خواهند داشت؟ شاه میگه خب اگر تاریخ را بخوانند میبینند که من چه کردم، پدرم چه کرد و ایران کجا بود، ما به کجا رسیدیم. نگی که من فریده دیبا هستم ها. بودم چرا؟ میگفت فحش ما میدن، اذیتمون میکنن. خود شعبانی هم اینو میگه. ولی خب خیلی هم که آشنا بودن اصلا میترسیدن که تماس بگیرن، یا اگر هم مثلا نامه می نوشتن اسم فامیلشون رو نمی نوشتن. حتی کسایی که خارج بودن و از دوستان ما بودن، اگه در شهرها مثل پاریس و لندن و جای دیگه می دیدن، چون پیاده رو را عوض می کردن که با به نام خداوند بخشنده مهربان. ستایش خدای را که پروردگار جهانیان است، بخشنده است و مهربان. ای دوست بیا، ای دوست بیا، تا غم فردا نخوری. این یک دم عمر را غنیمت شمریم، فردا که از این دل کهن درگذریم، با 7000 سالگان سر به سریم. فردا که از این دل کهن درگذریم، روزی دو که مهلت است، میخور می ناب، که این عمر دو روز بر نگردد. دریاب، دانی که جهان رو به خرابی دارد، تو نیز شب و روز زمی باش خراب. دوستان مهربان، با درود فراوان و مهر بسیار، ناکرده گناه در جهان کیم سبونه، آن کس که گناه نکرد چون زیست بکن، آن کس که گناه نکرد چون زیست بکن. من بد کنم و تو بد مکابات دهی، من بد کنم و تو بد مکافات دهی، پس فرق میان من و تو چیست بگو، پس فرق میان من و تو چیست بگو. ناکرده گناه در جهان کیست بگو.
فاصلت از دور جوانی نه انگام گل و مل است و یاران سرمد خوش باش دمی که زنده داری نه خوش باش دمی که زنده داری نه ایزد چو گل وجود ما می آراست دانست ز فعل ما چه برخواهد خواست بی حکمش نیست هر گناهی که مراست پس سوختن روز قیامت ز کجاست جام طرب باده گلرنگ خوش است با نغمه عود و ناله چنگ خوش است زاهد که خبر ندارد از جام شراب دور از بر ما هزار فرسنگ خوش است دریاب که از روح جدا خواهی رفت در پرده اسرار خدا خواهی رفت خوش باش ندانی ز کجا آمده ای می نوش ندانی به کجا خواهی رفت ای دوست بیا تا غم فردا نخوری ای دوست بیا تا غم فردا نخوری این یک دم عمر غنیمت شماری این یک دم عمر را غنیمت شماری فردا که از این دیر فنا درگذری فردا که از این دیر فنا درگذری با هفت هزار سالگان سر به سری هزار سالگان سر به سری ای دوست بیا تا غم فردا نخوری این قافله عمر عجب می گذرد این قافله عمر عجب می گذرد عجب می گذرد دریا خواستم تشکر کنم از محبت و عشقی که تمام هموطنان لیلا به او نشون دادن به یاد او بودن تمام هموطنانی که در خارج از ایران و به خصوص اونایی که در داخل هستن از گوشه و کنار دنیا از نامه هایی که فرستادید از پیغام هایی که فرستادید تشکر میکنم لیلا دختری بود عاشق پدرش عاشق مملکتش دختری با دلرحم حساس ولی با یک اخلاق و شخصیت قوی مهربون از خود گذشته به یاد میهنش همیشه بود در این لحظه تنها چیزی که دارم اینی که بگم جوانان ما جوانان ایرانی به خصوص جوانایی که در داخل مملکت هستین روحیه خودتون رو قوی نگه دارین این و لیلا روح لیلا از اون بالا مثل یک فرشته‌ای نگهبان شماست و الان پیش پدرش تنها آرزوی هم اینه که روزی خودش و پدرش
امانات سپرده شدن اینجا در خاک پاک ایران باشن. خدا حافظ و نگهبان تمام جوانان ایرانی باشه. اون چیزیست که من از خدا برای همه شما میخوام. این گلو میخواستم از طرف لیلا برای تمام جوانهایی که در ایران عمر خودشون رو از دست دادن، اونهایی که شاید قبرشون نام و نشان هم نداره، این از طرف لیلا برای همشون. عمرت چه 200 بود، چه 300، چه 1000، زین کهن سرای برون برندت ناچار. گر پادشاهی و گر گدای بازار، این هر دو به یک نرخ بود. از ابستا ازم خواهش میکنم چیز بشه که بعد با سرود ایران برنامه رو درستم بشه. گل رفت و شد پیراهنم چاک از جفای خارها، دردا که از رنج و مهن آزرده می بینم وطن. کرسی نشینان در طرب، آزاد مردان در تعب، خون شد دل آزادگان از بس که این غارتگران در خون مشت این ناتوان بردن فرو منقارها. درود به روان گل گلزار تاریخ کهن و 7000 ساله آریایی لیلا پهلوی. مهربان یاران عزیز، وقت کمه، میخوام چند تا خبری که تا حالا نشنیدی رو بهتون بگم. در آستانه قرن 21، در سال 2001 سه حمله بزرگ به سه تمدن بزرگ شد. دو تا برج‌های دوقلو رو در نیویورک زدن، یک آزاد در افغانستان کشتن، احمد شاه مسعود که به آریایی بودنش و ایرانی بودنش افتخار میکرد و میگفت من به قدرت برسم افغانستان میشه سرزمین آریا، و یک نازنین رعنای دیگه لیلا پهلوی. لیلای عزیز سه روز پیش از این که کشته بشه به پزشکش اقبال، یک پاکستانی در لندن، مراجعه میکنه. گوشه چشمش سیاه بوده، گوشه چشمش سیاه بوده. امروز فقط پرسش ها رو من برای شما مطرح میکنم، پاسخ ها رو میذارم برای هنگامه دیگر. چند روز قبل از اینکه چشمش سیاه باشه، آقای مارتینز، سرور هتلی که لیلای عزیز در اونجا اقامت داشته، سر و صدا میشنوه تا میره که مستر کی رو بیاره در واکنه. روی تختش در اتاق سویتش افتاده و دور گلوش سیم تلفن پیچیده شده، یعنی تانتاتیو دست از سینا، و ایشون تا رفته کلیدو بیاره حالا گریختن. اینا پرسشه. آقای اقبال که پاکستانی است و تلفنی میگه چند بار نسخه‌ای رو به پرنسس لیلا داده، پلیس انگلستان مشکوک میشه، بارها از ایشون بازجویی میکنه، اطلاعات دقیق نمیده، به گونه ای که اون شورای پزشکی که جریان رو دنبال میکردن کاراگاه خصوصی استخدام میکنن، کاراگاه خصوصی استخدام میکنن که این کاراگاه بره از این آقای دکتر اقبال پاکستانی تحقیق کنه. میبینن ایشون از 18 ماه می تا 6 ماه ژوئن، یعنی 4 روز پیش از کشته شدنش، 5 تا نسخه صادر کرده، هر دفعه بین 100 تا 200 تا قرص های آرامش بخش. این مشکوکه، این قضیه، این قضیه مشکوکه. چرا؟ چون همیشه وقت میخواین شخصیت برجسته بزرگ پور، این گلیه، گل آقای گلی پور تاکید خوبی داشت، میخوان ما رو بجون هم بدازن، سالا بیندازن، میان میگن فلانی گفت بالا چشه تو ابرو، حالا تو نگفتی ها، میگن میخواین یکی رو ناغونش کنن. نزدیک کسرا وفاداری رو شما میشناسید، اینجا کشتنش، توسط یکی از فامیلش کشتن، شاهپور بختیار توسط نزدیکش، کوروش آریامنش، جیهونی که قاتل را آورد. یعنی همیشه سعی میکنن که برای اینکه توطئه رو مخدوش کنن یه میزانسنایی، یه کارگردانی هایی بکنن. این کارگردانی باطل رو کرده بودن که بگن پرنسس لیلا قرص 2300 تا مصرف میکرد. بر اساس گفته خود پزشکان انگلیس که اقبال رو مورد بازجویی قرار دادن،
گفتن ماکسیمم ایشون میتونسته روزی دو تا قرص آرام بخش بده. من که لیلا بهتون میگم نه قرص آرام بخش میخواد دیگه، و این حرفا هم همه دروغ بود در رابطه با لیلای عزیز مطرح شده بود. لیلا ورزشکار بود، میدونید که ایشون ادبیات تطبیقی را فقط به خاطر این خونده بود که فرهنگ کهن ایرانی آریایی رو بهتر بشناسه و به دنیا بشناسونه. ادبیات تطبیقی من خودم لبنان که بودم درس میخوندم، هر چی میدیدم میدم اه ما این حوصله تو فارسی استفاده میکنیم، اون کلمه به این فکر افتادم که ریشیابی فرهنگ و تمدن میخونه، مثل گوته که میگیم گوته حافظ شناس بوده، این فرهنگ تطبیقی، مثل آیین میترا که غرب رو گرفته. کسی که اینقدر علاقمند به فرهنگ و کهن آریایی ایرانی بوده، مولوی رو میخوند، حافظ رو حفظ بود، سرگرمی‌های فرهنگی و ادبی لیلای عزیز. خب این آقای اقبال میگه 5 تا از نسخه‌های منو امضا شده دزدیدن. آخه پزشک داریم اینجا، یه پزشک میتونه بیاد گواهی بده که نسخه امضا بکنی تو رو میزد باشه همین، تو دروغه و دروغهای دیگه. من نمیخوام وقتتون زیاد بگیرم، بیشتر در این مورد صحبت میکنم، چون 17 سال از رفت گلناز و گلنازنین ما مهربانیار لیلای عزیز گذشت. از گلی پور عزیزم سپاسگزارم، از دیگه از همه شما عزیزان. یه دوست عزیز داریم به نام ناصر جاهدی از استانبول اومده، میدونم خیلیاتون از جای زیاد اومدین و از امریکا اومدن، از کشورهای دیگه اروپایی اومدن، از همه مهربانیاتون سپاسگزار هستیم. یادتون نره پایان این نظام قلم خورده، رضا شاه روح شاد ایران رو گرفته و خواهد گرفت، و به زودی دیدار ما در ایران خواهد بود و بردن عزیزان ما به ایران و شهبانو فرح پهلوی رو در استادیوم 100,000 نفره آریامهر ازش استقبال میکنیم. سپاسگزار، مهرتون هست دوستان. در طول 2500 سال هر وجب از خاک این مرز و بوم با خون دلیران و جانبازان ایران زمین آبیاری شد تا ایران همچنان زنده و سربلند بماند. الان در خدمت آقای دکتر هست، یه وقت عزیزانی که از آلمان تشریف آوردن و امروز اومدن به خاطر لیلای عزیزمان در کنار شد، زبان شاد، زنده باد خانواده محترم پهلوی. آقای دکتر خیلی ممنون، از شامپانی یه ذره بریم. شامپان آقای دکتر، من در خدمت شما و خانومتون هستم، میخواستم تشکر کنم از اینکه تشریف آوردید. بفرمایید که نظرتون چی بود؟ بسیار عالی، من سپاسگزار هستم. ببینید از شما نازنین که همه برنامه ها حضور دارید و عشق و علاقه خودتون رو به شهبانوی عزیز خاندان پهلوی میرسونید، سپاسگزار هستم. از همه عزیزانم که از نقاط مختلف اروپا و حتی امریکا دیدم اومدن، سپاسگزاری میکنم بیاد لیلا، و همین خاطر لیلا که جاودان هست و روانش برای همیشه برای ما زنده است و یک گلیست که همیشه خوشبوست، امروز نیست شادمان هست چون با ماست، و من میگم به شادی روان لیلای عزیزم. عزیزم خیلی متشکرم. آقای آخری قلیپور عزیز، مخلصم عزیزم، ما شما باید چجوری تشکر کنیم؟ من مخلصم، من مخلص همه ایرانی هستم. در صورت قدمت همیشه برای چشم ما هستید، همیشه شاداب باشید. خیلی ممنون. اینم خانواده های دکتر هستن، اینم پسر گلیشون هستن که بای بای بکن. آی بحت بحت جناب آی بختیار هستن، خیلی با حاله، اصلا اینکی که زده مثل معمول. حالتون خوبه؟ چطور شده امروز اومدین اینجا خانم؟ من همیشه ارادت دارم به خاندان پهلوی و دوست دارم، چون لیلا پهلوی همسند پسر منم بود. دقیقا. خب میتونم سوال کنم برای چی تشریف آوردید؟ من اینکه صاحب خونه اینجا. اخلاقی من اینه که در من میدونم شما هر سال تشریف میارید اینجا، خیلی از شما ممنونیم، از برگزار کننده ها و شما عزیزان که تشریف میارید. این امید آزادی ایران، جاوید شاهنشاه و شهبانو فرح پهلوی عزیز دل ما. من ضمن تشکرش
از صمیم قلب مثل یه مادر عزیز دوست دارم و شبانه روز برای شهبانو عزیز داد ایران و ایرانی هر جا هست همه وطن پرست ها و همه خود اینجا متوجه نمیشم یه فکر میکنم وظیفه هر ایرانیه که توی همچین مراسمی عنوان قلب دست یعنی شما نزدیک توالش هستید نه؟ توالش قربون ببخشید ببخشید معذرت میخوام سوادکو سوادکو هستید ببخشید من قاطی کردم مازندران رو بچید معذرت سوادکو آلاش مادر تولد علاش ولی قبلش در خود سوادکو ها متاسفانه فعالیت های جماهیر شوروی زیاد بود و در همون موقع علاحضرت که بیاد خیلی از شما متشکرم. آخر نفری که با ما صحبت میکنن جناب آقای بختیار هستن. آقای بختیار بفرمایید و از این که امروز اومدیم در این مراسم یاد بوده لیلای عزیز شاهدخ لیلای پهلوی و امیدوارم همه ساله به همین صورت با همین شکوه و عظمت این مجلس برپا باشه. خیلی متشکرم. صدا می‌کنم. من خیلی خوشحالم که امروز اومدم چون یکی از علاقمندان خاص خانواده محترم پهلوی شهبانو عزیز علی‌حضرت دوشای دوم و لیلای عزیز